در دوران قدیم کاروانسرایی بود که دیوارهایش بسیار بلند بود و درب بزرگی از جنس آهن داشت. مسافران و تجار از این کاروانسرا برای توقف و استراحت در مسیرهای گذرشان استفاده می‌کردند. زمانی که مسافران پا به این کاروانسرا می‌گذاشتند، با دیدن دیوارهای بلند و درب بزرگ، خیالشان بابت امنیت کالاهایشان آسوده می‌شد. 3 دزد ماهر که آوازه و شهرت کاروانسرا به گوششان رسیده بود، تصمیم گرفتند به هر طریق ممکن وارد کاروانسرا شده و اموال تجار و مسافران را به سرقت ببرند. آنها چندین روز راه‌های ورودی و خروجی کاروانسرا را بررسی کردند و بعد از مشورت با یکدیگر به این نتیجه رسیدند که تنها راه نفوذ به کاروانسرا از زیر زمین است. زیرا دیوارها آنقدر بلند بود که به هیچ طریقی نمیشد از آن بالا رفت و از طرفی در ورودی هم از جنس آهن بود که چندین نگهبان به طور شبانه روز در آنجا نگهبانی می‌دادند. چند روز بعد دزدها شروع به کندن زمین در نزدیکی کاروانسرا کردند تا از آنجا راهی به داخل پیدا کنند. کندن زمین چند روزی طول کشید، اما بالاخره آنها موفق شدند و زیرزمینی حفر کردند و بدون آنکه کسی متوجه شود از چاه وسط کاروانسرا خارج شدند. حالا هر زمان که می‌خواستند می‌توانستند تمام اموالشان را به راحتی از آنجا خارج کنند. چند شب بعد آنها از راه تونلی که حفر کرده بودند دوباره داخل کاروانسرا شدند و اموال بعضی از بازرگانان را سر فرصت و زمانی که همه در خواب بودند از آنجا دزدیدند و هیچ رد پایی هم از خود به جا نگذاشتند. صبح آن روز بازرگانان خبر سرقت اموالشان را به نگهبانان دادند و این خبر کم کم در تمام شهر پیچید و به گوش حاکم شهر رسید. حاکم شهر از شنیدن ماجرای دزدی در کاروانسرا بسیار تعجب کرد و تصمیم گرفت که خودش شخصاً این موضوع را پیگیری کند. او همراه با ماموران به کاروانسرا رفت و دستور داد که تمام کاروانسرا را بگردند تا بلکه رد پایی از دزدها پیدا کنند. اما ماموران هرچه گشتند چیزی پیدا نکردند و تلاششان بی‌نتیجه بود. به همین دلیل حاکم کمی فکر کرد و گفت چون هیچ رد و نشانی از دزدها نیست، پس حتما دزد یکی از نگهبانان است. خودش بیاید اعتراف کند، در غیر این صورت همه را مجازات می‌کنم. دزدها که با خیال راحت اموال را از تونل خارج کرده بودند، بعد از مخفی کردن آنها دوباره به شهر بازگشتند تا ببینند اوضاع از چه قرار است. از صحبت‌های مردم متوجه شدند که حاکم نگهبانان بیگناه را به دزدی متهم کرده و در میدان شهر در حال مجازات کردن آنهاست تا به گناه ناکرده اعتراف کنند. یکی از دزدها گفت این رسم جوانمردی نیست که نگهبانان به جای ما مجازات شوند. سپس هر سه به میدان شهر رفتند و دیدند که مأموران در حال کتک زدن نگهبانان هستند. یکی از دزدها جلو رفت و گفت نگهبانان را نزنید، این دزدی کار من است. من از بیرون به داخل چاه وسط کاروانسرا تونل کندم. من دیشب از آنجا وارد شدم و بعد از برداشتن اموال بازرگانان از همان تونل دوباره خارج شدم. حاکم همراه دزدی که اعتراف کرده بود بر سر چاه کاروانسرا رفت و سرش را داخل چاه برد، اما چیزی ندید. به دزد گفت شما دروغ میگویید، از اینجا که چیزی پیدا نیست. دزد برای اثبات حرفش گفت بله، چون داخل چاه تاریک است. شخصی را با طناب به پایین چاه بفرستید تا تونل را ببینید. اما هیچ کس حاضر نشد به داخل چاه برود و از تونلی که معلوم نبود به کجا راه دارد خارج شود. مرد دزد هم با دیدن اوضاع از دهانه چاه خود را به پایین چاه پرتاب و از راه تونل فرار کرد. مردم مدتی صبر کردند تا مرد دزد از چاه بیرون بیاید، اما او فرار کرده بود. همه فهمیدند که دزد راست گفته، ولی دیگر فایده‌ای نداشت، چون دزد باز هم از آن تونل استفاده کرده بود و خودش را نجات داده بود. حاکم هم چاره‌ای ندید و دستور داد که نگهبانان را آزاد کنند. یکی از بازرگانان که شاهد ماجرا بود و اموالش هم توسط دزدها به سرقت رفته بود گفت اموال من حلال دزدها. دزدی که تا این حد جوانمرد باشد که تحمل دیدن محاکمه نگهبانان بیگناه را نداشته باشد، اموال دزدی حلالش باد. دزدی کار درستی نیست، اما او با این که کار اشتباهی انجام داده بود
باز هم طاقت نیاورد و خود را به خطر انداخت تا حق دیگری ضایع نشود. ضرب المثل دزد باش و مرد باش کنایه از جوانمردی و انسانیت حتی در زمان انجام کار اشتباه است. برخی از افراد حتی زمانی که کار اشتباهی هم انجام می‌دهند سعی می‌کنند جوانمردی را فراموش نکنند و در صورتی که متوجه شوند کارشان به کسی ضرر رسانده سعی می‌کنند آن را جبران کنند. گاهی نیز تنها شرایط سخت بعضی انسان‌های خوب را مجبور می‌کند تا دست به کاری اشتباه بزنند، اما طولی نمی‌کشد که وجدان بیدار و جوانمردی آنها باعث می‌شود از این کار سخت پشیمان شوند. باید به این اشخاص کمک کنیم تا شرایط سخت را پشت سر گذاشته و راه درستی را برای زندگی خود انتخاب کنند.